تا شراب لبیلان تو با جام استیم شد، تا شراب لبیلان تو با جام استیم شد، کوکب بخت مرا کام بر کام استیم شد، کوکب بخت مرا کام بر کام استیم شد. آمدی جان دل بدن سارت بادا، آمدی جان دل بدن سارت بادا، چون بغای مونس جان خواب حرام استیم شد، چون بغای مونس جان خواب حرام استیم شد.
مستیم شب آره آره ماهی من بر لب با مستیم شب فصل بهار رسته نگارم در کنار جای ما با شکار سوگوار بخرام چون کبی داری فصل بهار رسته نگارم در کنار جای ما با شکار سوگوار بخرام چون کبی داری برکش چنین یا تر کن صورتگری زیبای چین رفت صورتی رویش ببین یا صورتی برکش چنین یا تر کن صورتگری باشم زین جهان باز بایدم رفته روان گر همچنین دامن کشان بالای خاکم بیگذری از لعنت ها تشم جهان لعلم درا تشم نهان گردگری جان میدهد سعی تو جان از لعنت با تشم جهان لعلم درا تشم نهان گردگری جان میدهد سعی تو جان میپروری شود دستیری رویت تا لالا شود دستیری رویت اسمم میکشه کبت نیل است پاشان سیاه دسته قیل است پاشان سیاه دسته قیل
سری رویت تا بلبل شود دسری رویت صد برگ سفید دسری رویت مشکوان برین دستای مویت مشکوان برین دستای مویت هر شام و سحر میزنه جولان هر شام و سحر میزنه جولان خالک سیاه در بری رویت خالک سیاه در بری رویت ای گل تو بزن شانه بر مویت تا بلبل شود دسری رویت تا بلبل شود دسری رویت بلبل تو منال ناله دارم من در شاخ چنار لانه دارم من در شاخ چنار لانه دارم من امشب شب وصل است خرسندی امشب شب وصل است خرسندی اما ز تو بس گله دارم من اما ز تو بس گله دارم من ای گل تو بزن شانه بر مویت تا لاله شود دسری رویت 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 چین بگرفته خمار شما میروم در پخت از آرام بهر دیدار شما شاد میگردم چمی نمین گل های چمن قد سر و روی خوش لبهای گل نار شما قد سر و روی خوش لبهای گل نار شما کشتهای سبزتان در بحر صحرا در شنا کشتهای سبزتان در بحر صحرا در شنا کشتران ها قایلم بر کار رفتار شما کشتران ها قایلم بر کار رفتار شما چه دنه گل بهر گل زبق آورد در بستان چه دنه گل بهر گل زبق آورد در بستان خیر من زر زر فشان از دست زر کار شما خیر من زر زر فشان از دست زر کار شما نوجوانان سعادتمند در بازار عشق هر یک هستن جا یا طلبگاری شما شعر نگوید تو را به هرگه
ته در وصفتان آرزو دارد که با شدیار همکار شما آرزو دارد که با شدیار همکار شما ترکی مستی نکند لب شراب آلوده شیشه مرزی می خونی جگر لبریز است شیشه مرزی می خونی جگر لبریز است من از اون می نکنم لب شراب آلوده من از آن می نکنم لب شراب آلوده میرسد بی دل از ناله زارم بدما میرسد بی دل از ناله زارم بدما روی خوناب دیهد سیخی کباب آلوده سرگران نرود از سر صبح تا دمی سور سرگران نرود از سر صبح تا دمی سور دیده ای بخت چو گردید به خواب آلوده دیده ای بخت چو گردید به خواب آلوده جواب آلوده تا به یک بار کنن لب جواب آلوده در دهن دروازه ایستادی و راست در دهن دروازه ایستادی و راست عقلت که گرفت دختر هوشت به کجاست عقلت که گرفت دختر هوشت به کجاست مردم میگه سیاه پیچه یار شماست مردم میگه سیاه پیچه یار شماست شاید که دروغ مردمان گردد راست شاید که دروغ مردمان گردد راست ای دخترکی سبزی نی جنگلموی ای دخترکی سبزی نی جنگلموی شکرانه بکن بابات را داده بشوی شکرانه بکن بابات را داده بشوی شکرانه نمیکنم دلم راضی نیست شکرانه نمیکنم دلم راضی نیست تهدید لکم دی بابام راضی نیست تهدید لکم دی بابام راضی نیست سبود بدهم سبکی فالغار باشد سبود بدهم سبکی فالغار باشد
لنجک تگزم چو میوه تر باشده لنجک تگزم چو میوه تر باشده لنجک مگس که مادرم میبینده لنجک مگس که مادرم میبینده دستک بگس که زیر آستین باشده دستک بگس که زیر آستین باشده در سرکی سرچشمه چی گفتی تو مرا در سرکی سرچشمه چی گفتی تو مرا من صدقه شوم زبان شیرینی تو را من صدقه شوم زبان شیرینی تو را چرا ای نازلی دلبر ز احوالم نمیپرسی چرا ای نازلی دلبر ز احوالم نمیپرسی به هر زخمم زده خنجر ز احوالم نمیپرسی به هر زخمم زده خنجر ز احوالم نمیپرسی گشتم عاشق رویت منم سرگشته کویت بگشتم عاشق رویت منم سرگشته کویت ندیدم یک سر مویت ز احوالم نمیپرسی ندیدم یک سر مویت ز احوالم نمیپرسی به هر جا گشتم حیران تو دردم را بکن درمان به هر جا گشتم حیران تو دردم را بکن درمان کی گردد مشکلم آسان ز احوالم نمیپرسی کی گردد مشکلم آسان ز احوالم نمیپرسی ز سینه سر بدهد کنه دل بر رخسارم نظر کنه دل بجای آب با کاش بارد از از آن آتش حذر کنی دل الها پارگهر دیخ دل
چمن بیچاره‌گر بی دل برا نسیمم افته و چمن آوارگر دی دل کسی در انتظار می کشم من نمی آیه چرا از خانه بیرون ببین زهر فراقت می چشم مرا مکن جانا دلم را زار محزون ببین زهر فراقت می چشم مرا مکن جانا دلم را زار محزون تمامی را بودم شد غزل خان که حالا پیشوازم برایی نکنده از رخ من چشمی خندان عجب شیرین تبسم نمایی نکنده از رخ من چشمی خندان عجب شیرین تبسم نمایی بجایین همه یاری دلارا در بازه برایم بسته دیدم به پیش خانت مردی دلم را پریشان ها لپر بشکست دیدم و پیش خانت مرغی دلم را پریشان ها لپر بشکست دیدم رسادار جانان ایمان زلف پیچان سیاه داری مستانه من آخر از عشق تو دیوانه شدم آخر از عشق تو دیوانه شدم و گل روی تو پروانه شدم
با گل روی تو پروانه شدم، تو به که میر وفادار جانان من، زلفی پیچان و سیاه داری مستانه من، تو به که میر وفادار جانان من، زلفی پیچان و سیاه داری مستانه من. دل بیمار عشاق، آیا نسا دل بیمار عشاق، باز آمون سی غمخوار عشاق، باز آمون سی غمخوار عشاق، که به درد من دوا داره جانان من، که به درد من دوا داره جانان من، راست که دل به کجا داری مستانه من، خدم موزن رسا داره جانان من، زلف پیچان سیاه داری مستانه من، خدم موزن رسا داره جانان من، زلف پیچان سیاه داری مستانه من. در کنج دلم عشقی کسی خانه ندارد، در کنج دلم عشقی کسی خانه ندارد، کس جای در این خانه ویرانه ندارد، کس جای در این خانه ویرانه ندارد، دل را به کف هر که دهم باز پسارد، دل را به کف هر که دهم باز پسارد، پس تا به نگه داره دیوانه ندارد، پس تا به نگه داره دیوانه ندارد. در بزم جهان جز دل حسرت کشمان است، در بزم جهان جز دل حسرت کشمان است، آن شمع که می سازد دو پروانه ندارد، آن شمع که می سازد دو پروانه ندارد. گفتم که من از چه تو بردام افتی، گفتم که من از چه تو بردام افتی، گفتا چی کنم دانی شما دانه ندارد، گفتا چه کنم دانی شما دانه ندارد. چمن عقل فرشان من خپای، در انجمن عقل فرشان من خپای، دیوان سر صحبت فرزانه ندارد، دیوان سر صحبت فرزانه ندارد. چرکان قصه اسکندر دارا، تا چرکان قصه
اسکندر دارا در روزه عمر اینها مفسانه ندارد در روزه عمر اینها مفسانه ندارد. دست از طلب ندارم تا کام من برایت دست از طلب ندارم تا کام من برایت یا تن رسد به جانان یا جان ز تن برایت یا تن رسد به جانان یا جان ز تن برآید. بگشای تربتم را بعد از وفات بنگر بگشای تربتم را بعد از وفات بنگر که از آتش درونم دود از کفن برآید که از آتش درونم شیرین دود از کفن برآید. که خلق بالا شوند حیران به مای رخ که خلق بالا شوند حیران بکشای لب که فریاد از مرد زن برآید بکشای لب که فریاد از مرد زن برآید. جان بر لب است تا حسرت بر دل که از لبانت جان بر لب است تا حسرت بر دل که از لبانت نگرفته هیچ کامی جان از بدن برآید نگرفته هیچ کامی جان از بدن برآید. گوین ذکر خیرش در خیل عشق بازان گوین ذکر خیرش در خیل عشق بازان هر جا که نام حافظ در انجمن برآید هر جا که نام حافظ در انجمن برآید. وطن بسیار میزبی
نگارا اندرین باغی وطن بسیار میزیبی بان حسن جمالت بر سری گلزار میزیبی بان حسن جمالت بر سری گلزار میزیبی سحرگاهان بسی کار می آیی خرامیده خرامان با نسی می سپیدم در کار میزیبی خرامان با نسیمی سپیدم در کار میزیبی زرق سرت منرگس تسرهای کالخازی بوسنت حسن مهنت زم شده دلدار میزیبی به حسنت حسن مهنت زم شده دلدار میزیبی تو ماهر در همه کاری تو استادی تو معماری در آغوشی وطن چون شم سپر انوار میزیبی در آغوشی وطن چون شمس پر انوار میزیبی عروسی مینتی خواه نارا انجمن افروز همیشه نزد فرزندی سعادت یار میزیبی همیشه نزد فرزندی سعادت یار میزیبی جان را صرف عهد دار خواهم کردم
بس که گریم در فراقت همچون ریگ و بهار بس که گریم در فراقت همچون ریگ و بهار واده هجران گل و گل زار خواهم کرد و رفت واده هجران گل و گل زار خواهم کرد و رفت نشتر دارم نهان در سینه هر ناله نشتر دارم نهان در سینه هر ناله بس دل اهل ستم افگار خواهم کرد و رفت بس دلی اهل ستم افگار خواهم کرد و رفت تا کنم حال دلم روشن به چشمی اشکرز تا کنم حال دلم روشن به چشمی اشکرز وقت رفتن گریه بسیار خواهم کرد و رفت میرم امشب تو را بیدار خواهم کرد و رفت نقد جان را صرف یک دیدار خواهم کرد و رفت ساقی بیا که دارد اکنون به کف پیاره ساقی بیا که دارد اکنون به کف پیاره بر طرف باغ نرگس بر روی دشت لاله از جام لاله میگم گشت از خون چرانه یا خود به زخم دندان در خون گریفت جانه یا خود به زخم دندان در خون گریفت جانه هر دم ز دفتری گل خواند به باغ بلبل هر دم ز دفتری گل خواند به باغ بلبل حرفی که شعر دادن نتوان به صد رساله حرفی که شرح دادن نتوان به صد رساله با دختری رز سر بستم تا سغده با دختری رز سر بستم تا سغده محصول عقل دانش کردیم در قباله
محصول عقل و دانش کردیم در قبالم. مه می کند تنزل بعد از 14 لیک، مه می کند تنزل بعد از 14 لیک. هر لحظه در ترقیست آن ماهی 18 ساله، هر لحظه در ترقیست آن ماهی 18 ساله. آلیس قصر اشرت الله که عاشقان را، آلیس قصر اشرت الله که عاشقان را. جامی بلند تر کن آهنگی آه و ناله، جامی بلند تر کن آهنگ آه و ناله. خوشم که وصال تو میسر شده باشد، چشمم به جمال تو منور شده باشد، چشمم به جمال تو منور شده باشد. ریزم زم جم عشقم و دم که بشاید، ریزم زم جم عشقم و دم که بشاید. گر غیر تو در دیدم مصور شده باشد، گر غیر تو در دیدم مصور شده باشد. من در کوی تو با خاک برابر شده باشد. زین بیش مکن سرکش ای ماه بیندیش، زین بیش مکن سرکش ای ماه بیندیش. زان لحظه که آهم به فلک بر شده باشد، زان لحظه که آهم به فلک بر شده باشد. هرگز به وفا با دیگری عهد نبندم، گر خود زی جفا عهدی تو دیگر شده باشد. جامی مکنم دیشه که تغییر نامد، جامی مکنم دیشه که تغییر نامد. در حکم ازل هرچه مقدر شده باشد، در حکم ازل هرچه مقدر شده باشد.
در و خط عمره سودای تو ورزیدم فارغ زی تو چون باشم اکنون که رو خط دیدم فارغ زی تو چون باشم اکنون که رو خط دیدم تو ساخت مرا در دیل میره رخ تو منزل تو ساخت مرا در دیل میره رخ تو منزل دل از همه برکندم میره از همه بریدم دل از همه برکندم میره از همه بریدم هر جا که ببز میمای برخواست نوای نه هر جا که ببز میمای برخواست نوای نه دمسا شدم بوم و از شوق تو نالیدم دمسا شدم بوم و از شوق تو نالیدم ذوقی دیگر است این بار اشعار تو را جامی ذوقی دیگر است این بار اشعار تو را جامی هرگز نی کلکم این زمزم نشنیدم هرگز نی کلکم این زمزم نشنیدم ناده در خط عمره غمدای تو ورزیدم فارغ زی تو چون باشم اکنون که رو خط دیدم اکنون که رو خط دیدم سودای زلفت اثر قطعانه براید سودای زلفت اثر قطعانه براید دیدم با جادی سنبول سودانه براید دیدم با جادی سنبول سودانه براید در پای گل نشستم تا خار غم براید در پای گل نشستم تا خار غم براید در دل شکست خاره از پانم براید در دل شکست خاره جانم از پانم براید دور از گیری تو هر جا ریزم سیریش کی حسرت دور از گیری تو هر جا ریزم سیریش کی حسرت جز خار غم گیاهه زان جانم براید جز خار غم گیاهه جانم زان جانم براید
تیری که بر دلم زد یار از کمان اغیار تیری که بر دلم زد خواهم زیدی برارم اما نمیبرم یار خواهم زیدی برارم شیرین اما شست مشفق را خونا بنالایی دید ای شست مشفق را از شیشه بترانو صحبانه میبرم یار از شیشه بترانو شیرین صحبانه میبرم یار آفت دلها فتاد از نرگسی مستش بدل صد دو مشکلها فتاد از نرگس مستش بدل صد دو مشکلها من گردید می ترسم بعد این درد که دامنگی من گردید می ترسم مباد از بر که آه من فتد آتش با محفلها مباد از بر که آه من فتد آتش با محفلها بیاد قامت لیلی و خورشید رخساره بیاد قامت لیلی و خورشید رخساره بیابان کرد مجنونم من از دنبال محملها بیابان کردم مجنونم من از دنبال محملها فرار شد آب این وادی ز مجنون چه میپرسی فرار شد آب این وادی ز مجنون چه میپرسی که پیش جذب با یکسان است تو دشت و منزلها که پیش جذب با یکسان است تو دشت و منزلها
نشان صبر وحدت را ز افلاطون مجوی دل نشان صبر وحدت را ز افلاطون مجوی دل که اینجا مکتبی عقلش فرو غلطید در گلها که اینجا مکتبی عقلش فرو غلطید در گلها. گر فتنه نمایی فتنه نمایی دل برزی منشلا گر فتنه نمایی فتنه نمایی زرین کمری کچکو له تنقبایی تنقبایی در حسن و ملاحت چه پرچه نگاری در حسن و ملاحت چه پرچه نگاری در سرکش با ناز چه شوخی چه بلایی در سرکش با ناز چه شوخی چه بلایی زمین بس که براهش من که به وصالش زمین بس که براهش روزی که شبم خواب ببوسم کف پای روزی که شبم خواب ببوسم کف پای شواب خاک برد باد به هر سو روزی که شواب خاک برد باد به هر سو یا بل به هر ذره من بوی وفای یا بل به هر ذره من بوی وفای نمایی زرین کمر کچکو له تنقبایی تنقبایی زرین کمر کچکو له تنقبایی السلام السلام بختکاران السلام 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 قهرمانان السلام نور دیده تاج سر میهمانان مرحبا بر دیار فزباری تاجیکستان مرحبا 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 قهرمانان مرحبا از گل سه برگ پایم داسا گسترده
سه برگ پایم داسا گستردم خیر مقدم با نسیمی نوبهارم مرحبا خیر مقدم با نسیمی نوبهارم مرحبا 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 یار دوستان مرحبا خانه دل از کدومی روی دوست یا بد صفا دوستان بر خانه یا رو رفیقان مرحبا رونقی میری محبت صلح و امنیت بود رونقی میری محبت صلح و امنیت بود صلح پرور دوستان بر تاجیکستان مرحبا صلح پرور دوستان بر تاجیکستان مرحبا السلام السلام بختکارم السلام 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 یار دوستان السلام خزان آمد شطفان میبرد برگ خزانی بهار آمد شما غانه سحر دانه فغان ما شرح ننالا شرح ننالا شرح رفت از دل رفت از بار رفت از خاطر بر من نگر تا به نگاه تو ندارم بر من نگر زان که بجاست تلخ با هم تو بر خاطر از آن چشم سیاه تو ندارم بر خاطر از آن چشم سیاه تو ندارم
رفته ز دل باز بگاه بهر چم شب با خاطرها آمده باز بسایم گر آمده از پیام دل بر دل خواه من او نیم و مردم و من سایه رویم گر آمده از پیام دل بر دل خواه من او نیم و مردم و من سایه رویم من آن نیم آخیر دل من سرد و سیاه است بر دل سودا زدن عشق شرر داشت او در همه جا با همه کس در همه احوال سودای تو را ای بت به مهر بسر او در همه جا با همه کس در همه احوال سودای تو را ای بت به مهر بسر من گوری ویم گوهر ویم بر تنگ فرماش افسردگی رو سر می کافر نهاده او مرده و در سینه من دل بینی سنگش که من بر سریم گور نهادم او مرده و در سینه من دل بینی سنگش که من بر سریم گور نهادم سرخ و سفیدم دم خوبانم سبز نارنج آمدم مالم سبز نارنج آمدم مالم سر به قدم های خوشت منهم هر نفس میکنی پرسانم هر نفس میکنی پرسانم نخره کردم که شکت کن مگذری آتشه که میزنی بر جانم آتشه که میزنی بر جانم گرم خانه گشت دلم از شتاب گفت و نگفت پر عرق جانم گفت و نگفت پر عرق جانم
در سرده ما بیا بره سیل کن آسوی گلستان می سیل کن آسوی گلستان می دل برک من شل بر زمین گفت نگفت پر عرق جانمی جای تو باشد سر چشمانمی سرخ و سفیدم دم خوبانمی سبز نارنگ آمدم مانمی سبز نارنگ آمدم مانمی زفرهای بالم بال افکن بخت کنه بچه آورده در نزدیک وطن هر عهد و پیمان را شکاخ مهنتی شایست که هر مرد میدان را شکاخ مهنتی شایست که هر مرد میدان را که در آیندن حسین شده صاحب هنر است که در آیندن حسین شده صاحب هنر است زی مهنت سر بلند بای نیاران زیب و فر باشد با غیرت ها گذشتن در صف اول هنر باشد وفا بر عهد کردن خواه سعی هر نام بر باشد به دست فاتحان بیرا که نصرت جیل و گر باشد به دست فاتحان بیرا که نصرت جیل و گر باشد تاجیکستانم حلالت باد که در آیندن حسین شده صاحب هنر استا که در آیندن حسین شده صاحب هنر استا
سوز ای گل خوش نسیم من بلبل خوش را مسوز که سر صدق میکند شب همه شب دعای تو که سر صدق میکند شب همه شب دعای تو خرقه زد جام می گرچه نه در خوره همان خرقه زد جام می گرچه نه در خوره همان کین همان نقش میزند در طلب وفای تو این همان نقش میزند در طلب وفای تو طبیب نفسم میدهد طبیب نفسم میدهد تو رای مرسای تو تو رای مرسای تو پرده غنچه می‌دارد پرده غنچه می‌دارد خنده دلکشای تو خنده دلکشای تو خوش چمن است آرزد خاصه که در بهار حسن خوش چمن است آرزد خاصه که در بهار حسن حافظ خوش کلام شد مرغ سخن سرای تو حافظ خوش کلام شد مرغ سخن سرای تو طبیب نفسم می‌دهد طبیب نفسم می‌دهد تو رای مرسای تو تو رای مرسای تو پرده غنچه می‌دارد پرده غنچه می‌دارد خنده دلکشای تو خنده دلکشای تو خنده دلکشای تو هر جا که کنم خانه هم خانه تو را یابم هرگز نروم جای کانجا نه تو را یابم هرگز نروم جای کانجا نه تو را یابم گر خواب کنم شبها ور خانه روم تنها در خواب تو را بینم در خانه تو را یابم در خواب تو را بینم در خانه تو را یابم در بزمی قدم
چشمی وفا کشان در بزمی قدم آشان در چشمی وفا کشان مشق تو را دانم جانان تو را یابم مشق تو را دانم جانان تو را یابم در صبت هر جمع کفرخ تشد شمع گردی سری گردان پروانه تو را یابم گر جانی بمی خانه آیا پای پیمانه در دستی میا شامان پیمانه تو را یابم در دستی میا شامان پیمانه تو را یابم از سر بی کشم خیرکا در بر شم غرقا کندر تو کی عزت بیگانه تو را یابم کندر تو کی عزت بیگانه تو را یابم ای ساربان آهیستران کارام جانم میرود آن دل که با خود داشتم با دل ستانم میرود آن دل که با خود داشتم با دل ستانم میرود منم مردم چاره سا بیچاره یارم چاره سا من مردم چاره سا بیچاره یارم چاره سا گوی کنه شدار زو ساربان آهیستران کارام جانم میرود آن دل که با خود داشتم با دل ستانم میرود با دل ستانم میرود
مکان با کاروان که از عشق آن سر بی روان رافی روانم برود. ای ساربان آهستران کارام جانم برود. آن دل که با خود داشتم با دل ستانم برود. با دل ستانم برود. در افتنی جان از بدن گویان هر نوع سخن. در افتنی جان از بدن گویان هر نوع سخن. من خود به چشم میخشتم دیدم که جانم برود. ای ساربان آهستران کارام جانم برود. آن دل که با خود داشتم با دل ستانم برود. با دل ستانم برود.
نفس سرکش را مسخر عقل پر تدبیر کرد سکه شده وانه او را میتوان زنجیر کرد نفس سرکش را مسخر عقل پر تدبیر کرد سکه شده وانه او را میتوان زنجیر کرد به مربی زیر گردون معتبر نتوان شده به مربی زیر گردون معتبر نتوان شده ماه نو را رفته رفته چرخ عالمگیر کرد ماه نو را رفته رفته چرخ عالمگیر کرد با بزرگانی جهان گستاخ بودن خوب نیست با بزرگانی جهان گستاخ بودن خوب نیست آخرین بگیزتی بر تو کن تحصیل کرد آخرین بگیزتی بر تو کن تحصیل کرد به ایبالت وان به بزمی تون خویان کنی ها به ایبالت وان به بزمی تون خویان کنی ها به محبت تکیمت وان بردمی شمشیر کرد به محبت تکیمت وان بردمی شمشیر کرد قامتی خلوت نشینان میکند کار کمان قامتی خلوت نشینان میکند کار کمان میتوان مسواک زاهد را نشان تیر کرد نفس سرکش را مسخر عقل پر تدبیر کرد سکه شده وانه او را میتوان زنجیر کرد
خضر مسیحا دم بیا، رفتم از خود بیای عیسی مریم بیا. بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد، بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد. کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا، کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا. گل داغ بر اعضای من گل کرده است، آب اگر بر آتشم میریزی شگنم بیا. گرد دل برگشته اکنون به چشم من نشین، حج به جا آورده ای چشمه زمزم بیا. بر سر بالین خضر مسیحا دم بیا، رفتم از خود بیای عیسی مریم بیا. بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد، بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد. کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا، کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا. حسنت به میزان نظر باشد گرام، یوسف گرم زن ما رو به سنگ کم بیا. سید و بزم بخونه دل مهیا کرده است، سید و بزم بخونه دل مهیا کرده است. ای گل خندان بیا با چهره خورم بیا، بر سر بالین خضر مسیحا دم بیا. رفتم از خود بیای عیسی مریم بیا. بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد، بهر بابا سجه بینم انتظاره میکشد. کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا، کعبه مقصود بیای قبله عالم بیا. بسیار سالها به سری خاک ما رود، که این آب چشم آید و باد صبا رود. این 5 روز مهلت ایام آدمی، بر خاک دیگران به تکبر چرا رود، بر خاک دیگران به تکبر چرا رود. دشمن چه بگذری، ای دوست بر جنازه دشمن چه بگذری. شاده مکان که بر تو همین ماجرا رود، شاده مکان که بر تو همین ماجرا رود.
این از حال تنکیشنی دی بزیر خاک تابان ناز بین که برایت کجا رود تابان ناز بین که برایت کجا رود حسن عمل اعتماد نیست سعدی مگر بر سایه لطفی خدا رود ای دوست بر جنازه دشمن چو بگذری شاده مکان که بر تو همین ماجرا رود شاده مکان که بر تو همین ماجرا رود
کس وفادار نمانده ای یاره زان وفاداران یاران یاد داد زان وفاداران یاران یاد داد کامم از تلخی غم چون زر شد کوشش آن غم گساران یاد داد مبتلا گشتم در قیدی بلای حیاره بانگ نوش باغبانان یاد داد بانگ نوش باغبانان یاد داد بس که یاران فارغن از یاد من از منشان راه هزاران یاد داد راز حافظ این زمانا گفتمان ده ای یاره ای درقان رازداران یاد داد ای درقان رازداران یاد تو پیکر نازکت معطر از عنبر و از گلاب باشد نشکفته هزار غنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد نشکفته هزار غنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد یکصد بشود سرای ماتم دنیای شکوه
شب یک سر بشود سرای ماتم تا پیکر نازکت معطر از عنبر و از گلاب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد سرشار امید زندگانی نشنیده نوای بلبل را رفتن به کامی بنشانی نشنیده نوای بلبل را رفتن به کامی بنشانی تا پیکر نازکت معطر از عنبر و از گلاب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد سرشار امید زندگانی نشنیده نوای بلبل را رفتن به کامی بنشانی نشنیده نوای بلبل را رفتن به کامی بنشانی تا پیکر نازکت معطر از عنبر و از گلاب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد نشکفته هزار گنچه میرد صد باغ و چمن خراب باشد دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی دستم نمیرسد که در آغوش گیرمت ای ماه پاک دست در آغوش میکنی دستم نمیرسد که در آغوش گیرمت ای ماه پاک دست در آغوش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی جوش میزند به دل عاشقان ببین یاده اگر زخونه سیاوش میکنه می جوش میزند به دل عاشقان ببین یاده اگر زخونه سیاوش میکنه امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی
اگر موش میکنی جامعه جهان ز خون دل عاشقان پر است حرمت نگاه دار اگر موش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی گوش میکنه سخن خوش بگویم بهتر از گوهره کی تو بر گوش میکنی گر گوش میکنه سخن خوش بگویم بهتر از گوهره کی تو بر گوش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی امشب به قصه دل من گوش میکنی فردا مرا چو قصه فراموش میکنی آیا ای اهل دل ای اهل کشور آیا ای مردم آزاد مینبر سرودم حرف شکر رو به نیازی درودم شیوهیست از آریان فر سرودم حرف شکر رو به نیازی درودم شیوهیست از آریان فر ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بخت به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بخت به پایانی من هوشیار بدار بیاید شهرتی پیشین به تکرار تو را روح بزرگانت مددگار وطن دار ای وطن دار ای وطن دار ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بخت به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بخت به پایانی من توان یابد صفا از تاجیکستان مبارک شهریار این حسن شاهی وطن دار ای وطن دار ای وطن دار ای کشوری من ای سر
سروری من، ای کشوری من، ای سروری من، ای دور من، دوران من، ای بخت بی پایان من. ای دور من، دوران من، ای بخت بی پایان من. سر کایا
ما در گیتی مکش رنجی امید اینجا با مهر ما در گیتی مکش رنجی امید اینجا که خونها میخورد تا شیر میگردد سفید اینجا که خونها میخورد تا شیر میگردد سفید اینجا مقیم نارسایی باش پیش از خاک گردیدن مقیم نارسایی باش پیش از خاک گردیدن به مغز هر دو عالم چون عرق خواهد چکید اینجا به مغز هر دو عالم چون عرق خواهد چکید اینجا چشمی سفید اینجا که خاکستر شدن گل می کنه چشمی سفید اینجا دوید اینجا که در به دست و پای هم مرا باید دوید اینجا بلند از آن قدرها جانی عجزی ما به دل که به سعی شکست ما لپر نتوان رسید اینجا که به سعی شکست ما لپر نتوان رسید اینجا مال در دست
ای دری غامر همی سیلا مال در دست ای دری غامر همی دل زتنها این بجان آمد خدا را همدمی دل زتنها این بجان آمد خدا را همدمی چشم آسایش که دارد از سپهر تیز رو ساقیا جام بیاور تا بیاسایم دمی ساقیا جام بیاور تا بیاسایم دمی حیرانم کندره
کندرین طوفان نماید هم در یا شب نمی فریادم فتاد از نرگس مستش بدل صد گفتم مشکل ها. بدین
درد که دامنگیر من گردید می ترسم بدین درد که دامنگیر من گردید می ترسم مباد از بر که آه من فتد آتش با محفل ها مباد از بر که آه من فتد آتش با محفل ها بیاد قامت لیلی و خورشید رخساره بیاد قامت لیلی و خورشید رخساره بیابان کرد مجنونم من از دنبال محمل ها بیابان کردم مجنونم من از دنبال محمل ها فرار شد آب این وادی ز مجنون چه می‌پرسی فرار شد آب این وادی ز مجنون چه می‌پرسی که پیش جذب و یکسان است تو دشت و منزل ها که پیش جذب و یکسان است تو دشت و منزل ها نشان صبر وحدت را ز افلاطون نجوی دل نشان صبر وحدت را ز افلاطون نجوی دل که اینجا من کبی عقلش فرو غلطید در گله ها که اینجا من کبی عقلش فرو غلطید در گل ها تبی در خاک هست مظهری در گنبدی افلاک هست جسم جان را جوهری ادراک هست آدمی را فطرتی بباک هست نیست اصل و مرگ ما نابود ما در فنای ما بود موجود ما نیست اصل و مرگ ما نابود ما در فنای ما بود موجود ما
دم امیدش باشد قبول، سین باشد جسمی ما یا شاه بود، یا سبای ما بود یا بنده بود، یا پر بلبل بود یا برگ گل، ما برندگی نب تجلا میکنیم، جاودان خود را مجلا میکنیم، ما برندگی نب تجلا میکنیم، جاودان خود را مجلا میکنیم. مرگ این زندگی به بقای زاده پایندگی، گردار نقل از کاهیدگی، وسعتی اجداد از همبستگی، ذره ما پای بستی بودیم، شعله ما سرپرستی دادیم، ذره ما پای بستی بودیم، شعله ما سرپرستی دادیم. شهد ششرو زنی دارالبقا، ابتدای نداری انتهاست، انتها پروردگاری ابتدا، ما هزاران با پیدا میشویم، از هلاک خویش احیا میشویم، ما هزاران با پیدا میشویم، از هلاک خویش احیا میشویم، تا دمی تاب و تبی در خاک، مظهری در گنبدی افلاک، جسم جان را جوهری ادراک، آدمی را فطرتی بباک، نیست اصل و مرگی ما بودیم، در فنای ما بود موجود ما، نیست اصل و مرگ ما بودیم، در فنای ما بود موجود ما، نیست اصل و مرگ ما بودیم، در فنای ما بود موجود ما. پیش تو مختم نازک بدنی را بدنی را بدنی را، بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را سخنی را سخنی را، بلبل ز تو مختم شیرین سخنی قامت
جامعه سبز چمنی با قدی توی جامعه سبز چمنی رو گل پیش تو چیزه بس حقیقی یمنی رو گل پیش تو مختم نازک بدنی رو بدنی رو بدنی رو گل گل ز تو مختم شیر سخنی رو سخنی رو سخنی رو بلبل ز تو مختم شیر سخنی رو سخنی رو سخنی رو لا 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 تبسم از لبت چون موج در گوهر کند بازی تبسم از لبت چون موج در گوهر کند بازی نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی فلک بر مهر رهایی ثابت و سیاره می لرزد فلک بر مهر رهایی ثابت و سیاره می لرزد مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی قدح لبریز حیرت گردد و مینو
برافزاید قدح لبریز حیرت گردد و میلاد برافزاید در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی بجز مشاطه جادو که دارد نبض گسایش بجز مشاطه جادو که دارد نبض گسایش چنین ماره مگر در دست که افسونگر کند بازی چنین ماره مگر در دست که افسونگر کند بازی سر کند بازی در آتش هم همان چون شب گل بر سر کند بازی خاطرم غم آفریدم تو فیل چشم منم آفریدم برای خاطرم غم آفریدم تو فیل چشم منم آفریدم گل کردم از شهر به هستی گل کردم از شهر به هستی مرا از چشم شبنم آفریدم مرا از چشم شبنم آفریدم
دل به آرزو کم آفریدم، دل به آرزو کم آفریدم. بدای گل چرا گل نام کردم، ترم را ماتمی غم آفریدم، ترم را ماتمی غم آفریدم. کفی خاک یکی بر بادش توان داد، با خون گل کرد آدم آفریدن. دل به دل ندارد چاره ناز، نگین را بر خاتم آفریدم، نگین را بر خاتم آفریدم. برای خاطرم غم آفریدم، تو فعل چشم منم آفریدم، تو فعل چشم منیم آفریدم. سر کشیده هم سر در رکی سگانت، پیران سر کشیده هم سر در رکی سگانت. موی سفید کردم جرمیا ستانت، موی سفید کردم جرمیا ستانت. ای اصلال ابرو بر آفتاب تابان، ای اصلال ابرو بر آفتاب تابان. مشکل کمان کشیدم من چون کشم کمانت، مشکل کمان کشیدم من چون کشم کمانت. کم زنگره میان بر قصد من که ترسم، کم زنگره میان بر قصد من که ترسم. تا بگره ندارد از نازکی میانت، تا بگره ندارد از نازکی میانت. لعل تو جان من هم دارم رسیده جانی،
خیالت جان من هم دارم رسید جانی بنشندمی که بادا جانم فدای جانت بنشندمی که بادا جانم فدای جانت سادم جبیل براحت گفته مجا زیانم سادم جبیل براحت گفته مجا زیانم جانا وفا ببخشد جبری بدید زیانت جانا وفا ببخشد جبری بدید زیانت رفتم با جستجویت در کوچه ها دویدم رفتم با جستجویت در کوچه ها دویدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم در کوه افتادم در خاک و خون تپیده در کوه افتادم در خاک و خون تپیده آل محلقا برآمد از خانم کشیده مایل به افتادن چون میوه رسیده رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم گیسوی مشکارو تا به کمر داده الوار بشارو خورشید زلکو شده در آشکار زورو کرده بس زیاده نوزه بهانه جورو در یک طرف میاده شرمی ستیز خورو در خاک و خون کشیده رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم هم جام چاک کرده پیرهن دریدم رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم رفتم به جستجویت در کوچه ها دویدم هم جام چاک کرده هم پیرهن دریدم هم جام چاک کرده هم پیرهن دریدم هم جام چاک کرده هم پیرهن دریدم روی برو دلم را پر کردم زهر باب روی برو دلم را پر کردم زهر باب چون جامد و نیکم پیر از جامعه کفن باب چون جامد و نیکم پیر از جامعه کفن باب
دویدم دریا و جو گرفتم گل ماهی رو دگرها از آب رو گرفتم گل ماهی رو دگرها از آب رو گرفتم فلک زندگانیست صد فن بود در این فن یعنی که خال خال است مانند سایه روشن من تکمه صدایم در پشتین در تن من تکمه صدایم در پشتین در تن هر قدر می فشارم آن قدر می زنم زن هر قدر می فشارم آن قدر می زنم زن هر سطر دفتر من چون مار می رود رو هر سطر دفتر من چون مار می رود رو گردان می کشاند گه توده می کند گردان می کشاند گه توده می کند هر کار می تواند نام مرا کند پر هر کار می تواند نام مرا کند پر در روی ره فتاده است امروز خانه مر در روی ره فتاده است امروز خانه مر با پنجه فشرده من آمدم به دنیا با پنجه فشرده من آمدم به دنیا با پنجه فشرده من میروم ز دنیا با پنجه فشرده من میروم نمرده روی برو دلم را پر کردم زهر باب روی برو دلم را پر کردم زهر باب چون جامد و نیکم پیر از جامعه کفن باب چون جامد و نیکم پیر از جامعه کفن باب
ای ساربان آخیستران کارم جانم می رود. آن دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود. آن دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود. صبر و قرارم می رود. بگذشته آخر سرکشم بگذاشتش ناخوشم. بگذشته آخر سرکشم بگذاشتش ناخوشم. چون مجمره پر آتشم که سربانم می رود. ای ساربان آخیستران کارم جانم می رود. سر به روانم می رود. محمیل بدار ای ساربان تنده مکان با کارا. محمیل بدار ای ساربان تنده مکان با کارا. کسی اشتیان سر به روان ای ساربان آخیستران کارم جانم می رود. صبر و قرارم می رود. در رفتنی جان است بدن گوید هر نوع سخن. در رفتنی جان است بدن گوید هر نوع سخن. من خود بچه می خیشتم دیدم که جانم می رود. ای ساربان آخیستران کارم جانم می رود. صبر و قرارم می رود. تبسم از لبت چون موج در جوهر کند بازی. تبسم از لبت چون موج در جوهر کند بازی. نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی. نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی. فلک بر مهرهایی ثابت و سیاره می لرزد. فلک بر مهرهایی
ثابت و سیار میلرزد مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی قدح لبریز حیرت گردد و مینو برق سوید قدح لبریز حیرت گردد و مینو برق سوید در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی بجز مشاط جادو که دارد نبضی گسویش بجز مشاط جادو که دارد نبضی گسویش چنین ماره مگر در دست که افسونگر کند بازی چنین ماره مگر در دست که افسونگر کند بازی افسون دهد به دلی خرسند بر هر کس زی شوق افسون دهد به دل در آتش همان چون شم گل بر سر کند بازی در آتش همان چون شم گل بر سر کند بازی هرگز نه
هرگز نروم جایی آن جان تو را یابم گر خواب کنم شب ور خانه روم تنها گر خواب کنم شب ور خانه روم تنها در خواب تو را بینم در خانه تو را یابم در خواب تو را بینم در خانه تو را یابم در صحبت هر جمعه کف رخته شد شمعه گرد سر او گردان پروانه تو را یابم گر جانی به میخانه آیم پای پیمانه گر جانی به میخانه آیم پای پیمانه در دست میا شما پیمان تو را یابم در دست میا شما پیمان تو را یابم از سر بکشم خرقه در بر شوم غرقه در هر صدف پنهان دردان تو را یابم از خود بیگسیر جامی میزن در گمنامی از خود بیگسیر جامی میزن در گمنامی کندر تو توقی وحدت بیگانه تو را یابم کندر تو توقی وحدت بیگانه تو را یابم
منم اونو خوب کوهی با غذای تو سرو منم اونو خوب کوهی با فضای تو سرو بیرها دستی نمارو با هوای باد بیرها دستی نمارو با هوای باد صدای رد برو دل دشت ماه لرزد زی صدای رد برو دل دشت ماه لرزد نمرا هراس باشد زی صدای رد برو نمرا هراس باشد زی صدای رد برو منم اونو خوب کوهی با فضای تو سرو منم اونو خوب کوهی با فضای تو سرو دلها دستی نمارو با هوای باد دلها دستی نمارو با هوای باد تو چه داری کبوتر راه زندگی رو تو چه داری کبوتر راه زندگی رو دل به غمی که داری با پناه شوق و سارو دل به غمی که داری با پناه شوق و سارو منم اونو خوب کوهی با فضای تو سرو منم اونو خوب کوهی با فضای تو سرو دلها دستی نمارو با هوای باد دلها دستی نمارو با هوای باد دلها دستی نمارو با هوای باد دلها دستی نمارو با هوای
نوحگر از بر چیستی چین بر جب نهادم گرفتار کیستی چین بر جب نهادم گرفتار کیستی درد چه درد بود درد چه درد بود که دیشب تمام شب سر را به سنگ میزدی و میگریستی سر را به سنگ میزدی و یک دادم هنگامی تشویش مهر کی نبود یک دادم هنگامی تشویش مهر کی نبود هر چه دیدیم مهمانی خانه آینه بود هر چه دیدیم مهمانی خانه آینه بود ابتذال باغ امکان رنگ گردیدن نداشت هر گل امسال دیدیم در نظر پاری نبود هر گل امسال دیدیم در نظر پاری نبود
قابل صورت نشد. هیچ شکل به حیالا قابل صورت نشد. آدمین هم پیش از آن جام شود بوزی نبود. آدمین هم پیش از آن کادم شود بوزی نبود. خاک شد فطرت و پستی، لیک مجگان بر نداشت. بر نزد ما تا به بامی آسمان یک زینه بود. بر نزد ما تا به بامی آسمان یک زینه بود. هر کجا دیدم صحبت های گرمی ذوق داد. چون نکاح دختر رد در شب عاده نبود. هر کجا رفتم بدید روز ما پنهان نمود. فرقه درویش ما را لخت از دل پی نبود. فرقه درویش ما را لخت از دل پی نبود. خواب کردم در سحرگاهان، خواب کردم در سحرگاهان. نشانه غفلتم. کسی رو تربیت کردم، کسی رو تربیت کردم. شکستی دولتم. کسی گر از کسی کسی گر از کسی بالا نشند عیب نیست.
زان که خست در روی آب زیر دریا گوهر رفت از بر رفت از خاطر بر من نگر تا به نگاه تو ندارم بر من نگر زان که بجوز تلخ بوان بود بر خاطر از آن چشم سیاه تو ندارم بر خاطر از آن چشم سیاه تو ندارم رفت از دل باز بگم بخیر چمشم با خاطره ها آمده باز بسایم گر آمده از پیار دل بر دل خواه من او نیم و مردم و من سایه گر آمده از پیار دل بر دل خواه من او نیم و مردم و من سایه جا با همه کس در همه پا سودای تو را ای بطبی میرسد او در همه جا با همه کس در همه پا سودای تو را ای بطبی میرسد سنگیست که من بر سریان دور نپادم او مرده و در سینه من دل بمیر سنگیست که من بر سریان دور نهادم سنگیست که من بر سریان
دوران ساحل ها. رخت خیش بر بستم از این خون، همه گفتن با آشنا بود، ولیکن کس ندانست این مسافر چی گفت و با که گفت تا از کجا بود، ولیکن کس ندانست این مسافر چی گفت و با که گفت تا از کجا بود. با چشم من جهان جز ره گذر نیست، هزاران رهرو یک هم سفر نیست. با چشم من جهان جز ره گذر نیست، هزاران رهرو یک هم سفر نیست. گذشتم از هجوم خویش و پیوند که از خویشان کسی بیگانه تر نیست. گذشتم از وجود خویش و پیوند که از خویشان کسی بیگانه تر نیست. با دست من همان درین چنگ است، در آنش ناله های رنگ است. با دست من همان درین چنگ است، در آنش ناله های رنگ است. ولی بنوازمش با نخونی شیر که را کار از رگهای سنگ است. ولی بنوازمش با نخونی شیر که او را کار از رگهای سنگ است. زمان فتنه ها آورد و بگذشت، خسان را در بغل پرورد و بگذشت. زمان فتنه ها آورد و بگذشت، خسان را در بغل پرورد و بگذشت. 200 بغداد را چنگیزی او چو گوری تیر بختان کرد و
و بگذر. 200 بغداد را چنگیزه او چگونه تیره بختان کرد و بگذر. نوبت به ما
شود بریده کاخر طلاب عمرم روز شود بریده گذشت از چرخ و بگرفت آبله چشمی ثریا را گذشت از چرخ و بگرفت آبله چشمی ثریا را هوای تو کجاست با نشانت ناله ما را هوای تو کجاست با نشانت ناله ما را نگردد مانه جوان عشقی به خبر مجگام نگردد مانه جوان عشقی به خبر مجگام پری ماهی نگیرد دام منی امواج دریا را پری ماهی نگیرد دامنی امواج دریا را سراغ کاروان عشقم از حالم مشب غافل سراغ کاروان عشقم از حالم مشب غافل با بنداغ دل و دریا نقشی پای غم ها را با بنداغ دل و دریا نقشی پای غم ها را مقام ظالم آخر بر ضعیفان است ارزانی مقام ظالم آخر بر ضعیفان است ارزانی که چون آتش ز پا افتد به خاکستر دهد جا را که چون آتش ز پا افتد به خاکستر دهد جا را باید کسرت نمای غافل از وحدت مشو به دل باید کسرت نمای غافل از وحدت مشو به دل خیال آینه ها در پیش دارد شخص تنها را خیال آینه ها در پیش دارد شخص تنها را گذشت از چرخ و بگرفت آبله چشمی ثریا را هوایت تا کجاست با نشانت ناله ما را هوایت تا کجاست با نشانت ناله ما را بازار شرح بدوشین در سر خمار دارم بازار شرح بدوشین در سر خمار دارم و از باغ وصل جانان
گل در کنار دارم و از باغ وصلی جانان گل در کنار دارم. ساقی بیار جامه کزار توبه کردم ساقی بیار جامه کزار توبه کردم مطرب بزن نوایی کز خرقار دارم مطرب بزن نوایی کز خرقار دارم. سرمست اگر زمانه بر هم زنم جهانه سرمست اگر زمانه بر هم زنم جهانه عیبم مکن که بر سر سودای یار دارم عیبم مکن که بر سر سودای یار دارم. آنوختم که داییم گردم به سر چو پرگار آنوختم که داییم گردم به سر چو پرگار. سرگشتم ولیکن پا استوار دارم سرگشتم ولیکن پا استوار دارم. سیلاب استرا سر در وجود من کز خاکدان هستی در دل غبار دارم. ظلمه کریخ عشقت در کام جان سعدی تا بامدادی محشر در سر خمار دارم تا بامدادی محشر در سر خمار دارم. که در شاهراهی عشق اسب تاختن دارد یکی در شاهراهی عشق اسب تاختن دارد و شطرنج محبت را از رخ باختن دارد و شطرنج محبت را از رخ باختن دارد. حریر گل اگر باشد تن نازک نهالم را حریر گل اگر باشد تن نازک نهالم
ز اوریان قبود چنک خطی گل ساختن دارد ز اوریان قبود چنک خطی گل ساختن دارد شدم رسوای بزم یار از نظاره حیرت شدم رسوای بزم یار از نظاره حیرت نگه را چند روزه از نظر انداختن دارد نگه را چند روزه از نظر انداختن دارد نزاکت خانه ای اویی ندارد آب از شکنم دل خود را ز زنگاری هوس پرداختن دارد و چشم خشم شفقت دیگران را چند بیشناسی یک خود را به چشم دیگران بشناختن دارد یک خود را به چشم دیگران بشناختن دارد یکی در شاهراه عشق اسب تاختن دارد و شطرنج محبت را از رخ باختن دارد و شطرنج محبت را از رخ باختن دارد هم آمد بسر تا باز دید آفتاب امروز هم آمد بسر تا باز دید آفتاب هستیم یهانه تا سفر تا باز دید هستیم یهانه تا سفر تا بازدید آفتاب از دامن چرخ بری داره نگاهی آخری از دامن چرخ بری داره نگاهی آخری بر دامن کوه کمر بر دامن کوه کمر تا باز دید
با مهر یک بار دیگر از روزن چشمت دیگر با مهر یک بار دیگر از روزن چشمت دیگر بین هستم از لخت دیگر هستم از لخت جگر تا باز دید ای آفتاب چشمان چارم سوی تو من زاری زاری روی تو همچون بده داره بده تو باز دیده افتاد باشم اگر فرزند تو از آتش پیوند تو باشم اگر فرزند تو از آتش پیوند تو آتش مرا سازد تا باز دید ای آتش مرا ساز از دیگر تا باز دید ای آفتاب امروز هم آمد بسر تا باز دید ای آفتاب هستم یهانه تا سحر تا باز دید ای آفتاب هستم یهانه تا سفر تا باز دید ای آفتاب شب که رفتی به تو رو کرده پنهان یک طرف افکنده گل یک طرف زلفی پریشان یک طرف افکنده گل یک طرف زلفی پریشان یک طرف سلطان خوبان مرمت هر صاحب عاشق سلطان خوبان مرمت هر صاحب عاشق مسکین چابک سوار یک طرف مسکین گدو پای
چابک سوار دیشب که میرفتی رو کردیم کنیم رفتم در کنیم زلفی پرید شانیم رفتم در زلفی پرید شانیم در چارسای کوه خود افتاد بین بندرها در چارسای کوه خود افتاد بین بندرها سر یک طرف با یک طرف تن یک طرف جان یک طرف سر یک طرف با یک طرف تن یک طرف جان یک طرف دیشب که رو کردم مویم رفتم به زلفی پرید شانیم رفتم به کنیم زلفی پرید شانیم رفتم به کنیم زلفی پرید شانیم تاجیک تو را سعد حسن تبریک آیا این نارکی تاجیک تو را سعد حسن تبریک به قلب آدمان آمد بیش جعفری نارک بیش جعفری نارک و دریایی کرانی وقت بابی درانی وقت و دریایی کرانی وقت بابی درانی وقت بیناگه سه چنان گردد که مسیری جهان گردد که مسیری جهان گردد بیناگه سه چنان گردد که مسیری جهان گردد که مسیری جهان گردد میان بندم روم نارک بکاری زده قرصد میان بندم روم نارک بکاری زده قرصد کنم فخری گویم صد بار بدیا پری نارک بدیا پری نارک کنم فخر گویم صد بار بدیا پری نارک بدیا پری نارک
گرفته از آن مغرب با سهر گرفته توی حوض کاشی ماه خوابیده مرغ من مشتاق کجا پریده زد آمده گهار دسته ها در القارا به غم فضا پیچت صداه الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر که کرده پرپر گاره کشیدم یارم به گالم از حرمیدم غروب وقتیش خم رسیده توی نگاره مهربان عشق مرا به هر ما رسان بر وقت بانگی الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر از باغ وصلت گل چیدم حسن و جمالت جانکم دیگر ندیدم از باغ وصلت گل چیدم حسن و جمالت دیگر ندیدم زد آمده گهار دسته ها در القارا به غم فضا پیچت صدا الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر
من تنگ سازن جانان راش را چین دل من تنگ سازن شکافم قلعه را پیشید که آیم جانان زخانم گر زمین را رنگ سازنی شکافم قلعه را پیشید که آیم شیرین زخانم گر زمین را رنگ سازنی سرخ و سفیدم دم خوبانم سبز نارنگ آمدم مانم سبز نارنگ آمدم مانم سر به قدم های خوشت منهم هر نفس میکنه پرسانم هر نفس میکنه پرسانم نخره کدنا پیشکت کن مگذری آتشک میزنی بر جانم آتشک میزنی بر جانم گرم خونه گشت دلم از شتاب گفت و نگفت پر عرق جانم گفت و نگفت پر عرق جانم دست بعد سرده ما بیا بره سیل کن آسوی گلستانم سیل کن آسوی گلستانم دل برک من شل بر زمین گفت و نگفت پر عرق جانم جای تو باشد سر چشمانم سرخ و سفیدم دم خوبانم سبز نارنگ آمدم مانم سبز نارنگ آمدم مانم گرچه راز ما رفت
خرابم تو که با من سر یاری نداری چرا هر نیم شبهای بخوابم نرو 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 جانم نیست نرو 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 جانم نیست شکستا شکستی بر نبی در جان نشستا همه گایم که حافظ قاتل ماست صدا چون مهد حتار شکستا نرو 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 جانم نیست نرو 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 جانم نیست جانم نیست چشمک برده دلم دلم آخه چشمک به تو مایلم خورده تو خانه چگر کرده مرا در بدر ای گل تاشتار سر آخه چشمک ای گل تاشتار سر آخه چشمک چشم تو کبده داره شم شب دل بره چشم تو کبده داره شم شب دل بره لایق یک سر برده یا سیاه چشمک لایق یک سر برده یا سیاه چشمک آه سیاه چشمک بردی دلم سیاه چشمک و تو مایلم برده تو خانه چگر کرده مرا در بدن ای گل تاشتار سر آه سیاه چشمک ای گل تاشتار سر آه سیاه چشمک شرپای پایت سهر بشنوم از پشت در شرپای پایت سهر بشنوم از پشت در عشقم شود جلوگر سیاه چشمک عشقم شود جلوگر سیاه چشمک سیاه چشمک ببردی دلم علا چشمک به تو مایلم سیاه چشمک ببردی دلم علا چشمک به تو مایلم برده تو خانه چگر کرد مرا در بدر ای گل تاشتار سر سیاه چشمک ای گل تاشتار سر سیاه چشمک سر به بطان نام خوش از دل برچام قدرت سر به بطان نام خوش از دل برچام ای شام شام هجران سیاه چشمک ای شام شام هجران سیاه چشمک سیاه چشمک
بردی دلم سیاه چشمت و تو مایلم سیاه چشمت بردی دلم سیاه چشمت و تو مایلم خورده تو خانه چگر کردی مرا در بدر ای گل کشتار تر سیاه چشمت کردی مرا در بدر سیاه چشمت گشت فراوان این سفر چه حسنت کلبه‌ای دل کرد ویران این سفر جانان این سفر چه حسنت کلبه‌ای دل کرد ویران این سفر شیرین این سفر
احوال آب چشمم با ساربان بگاید، احوال آب چشمم تا بر شتر نبندد محمل بروز بارم، تا بر شتر نبندد جانم محمل بروز بارم. هر کو شراب بفرقد روز چشیده باشد، هر کو شراب بفرقد روز چشیده باشد، دارد که سخت باشد قطعی امید دارم، دارد که سخت باشد قطعی امید دارم. با ملامت چشمی گناه دارم، گریان با ملامت چشمی گناه دارم. اسم شب نشینم جانم بطاقت آمد، نمیتوان کرد الا بروزگارم، بیرون نمیتوان کرد الا بروزگارم.
شال گل زریل سرانداز تو گرد لبانت شکرانداز تو صد کشم از قد از ناز تو برد زم صبر قرار سنم کبی خیرام آلوان رفتارت هیچ که با عالم نشود یارت نیست شمال یار و پادارت بردیزی من صبر قرار سنم نیست شمال یار و پادارت بردیزی من صبر قرار سنم کنم در قدمت زار زار گرچه بیایی بسرم نگار گریه کنم در قدمت زار زار جانکم عاشقم دل فگار برد زم صبر قرار سنم جانکم عاشقم دل فگار برد زم صبر قرار سنم کبد خرام آلوان رفتارت هیچ که با عالم نشود یارت نیست شمال یار و پادارت برد زم صبر قرار سنم نیست شمال یار و پادارت برد زم صبر قرار سنم شال گل زریل سراندازت گرد لبانت شکراندازت صد کشم از قد از نازت برد زم صبر قرار سنم صد کشم از قد از نازت برد زم صبر قرار سنم تنهات دل خواه منی
تنهات دل خواه منی فلک داد از جفایت در چه حالم کرده راست بودم چون حریف ما نرد دالم کرده آخر گردان زدی سر گیر مرامت برسم زیر پای بشارم پای مالم کرده زیر پای بشارم پای مالم کرده کرده میشه نالم سازم ز دستت تو چنانم کرده ای فریاد دلم این است و تیری سروی جهان
که از اول خزان است آخر خزان، این است و سیری سرای درشت، گه زین سوار و گه زین بپور. جهان برادر نماند بکس، دلم در جهان آفرین بند و بس، چه آهن گرفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. چراغ شام هجرانم مرا پرتاب کرد، گل صد برگ بستانم مرا پرتاب کرد. فلک در لرزه می آید، زیدی در خون می بارد، انیس بل بل آوازم مرا پرتاب کرد. انیس بل بل آوازم مرا پرتاب کرد. حقیقت دوست می دارم، تو ما دیزارم. حقیقت دوست می دارم، تو ما دیزارم. گل یک روز مهمانم مرا پرتاب کرد. با وقت مرگ طبیب مادرم کیست؟ عزیز و مهربان خواهرم کیست؟ نخش اقربایم بسایم، به مرغم خور میره دادرم کیست؟ به مرغم خور میره دادرم کیست؟ آیا ما در غم خور جانم، تو گفته دوای درد من کیست؟ عزیزانیم را دوستان مهربانا، پس از مرگ افغان دیگر چیست؟ زی سوز سینم فریاد فریاد، زی مرگ مادرم صد داد بیداد. بخون اولو در اخسار دیده، برایش زهر بیماری چکیده. بخونم در اخسار دیده، برایش زهر بیماری چکیده.
سفر خیزم پناهت بر خدا کن اجل گر به وفا باشد وفا با فریادم برس پیر خرابات ز دست ناکسان صد داد و بیداد جوان پیر شد ختم سفر کرد جوان پیر شد ختم سفر کرد همه شاده و غم را داده بر باد همه شاده و غم را داده بر باد درون سینم آتش گدازید لبم پرخنده میل رقص و بازید مبادا روز که در خلوتگه غم مرا گویند چرا مرد و چرا زیست مبادا روز که در خلوتگه غم مرا گویند چرا مرد و چرا زیست جوان سربزان و خم نشسته بزیر بار عشق باز و شکسته یکی گوید که او غرق خیال است دیگر گوید که نه قامت شکسته یکی گوید که او غرق خیال است دیگر گوید که نه قامت شکسته خیرتمنده با پیشش آمد و گفت خیالات را به دامن بایدت رو بده دستت که گرم قامتت راست که این تقدیر حق از ماست بر ماست بده دستت که گرم قامتت راست که این تقدیر حق از ماست بر ماست خداوند و خدای مهربانم توی سردفتر هر داستانم خداوند و توی سلطان عالم توی پشت و پناه نسل آدم خداوند و توی سلطان عالم توی پشت و پناه نسل آدم برای آدمیت سه نشانه برای آدمیت سه نشانه نکو فرزند یک بنیاد خانه درخت را به حاصل پروریدن باید سه نشان به جاودانه باید سه نشان به جاودانه خداوند و خداوند و کریمی تو بسم الله الرحمن الرحیمی خداوند و تو پیران را بیامرز جوانان را به مقصودش رسانی خداوند و تو پیران را بیامرز جوانان را به مقصودش رسانی نشان آدمی در نیک نامیست نشان آدمی در نیک نامیست نکو فرزند شاه به جاودانیست نکو فرزند شاه به جاودان از آن
من مغرب با سهر گرفتم توی حوض کاشی ماه خوابیده مرغ من مشتاق کجا پریده زد آمده گاه دسته ها در الغراب غم فضا پیچت صداه الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر که کرده پرپر گاره کشیدم یارم به گالم از حرمیدم غروب وقتی عشقم رسیده توی نگاره مهربان عشق مرا به هر ما رسان بر وقت بانگی الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر از باغ وصلت گل چیدم حسن و جمالت جانکم دیگر ندیدم از باغ وصلت گل چیدم حسن و جمالت دیگر ندیدم زد آمده گاه دسته ها در الغراب غم فضا پیچت صدا الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله